درود بر شما عزیزان دل. بریم یه سری بزنیم به کتاب این کارو نکن این کارو بکن، نوشته احمد فارسی. احمد فارسی اومده 37 نکته رو در واقع جدا کرده و گفته که توصیه کرده که این کارها انجام بشه یا انجام نشه. شماره 1: اگه میخوای راحت باشی کمتر بدون و اگه میخوای خوشبخت باشی بیشتر بخون. 2: تا پایان کار از موفقیت در آن با کسی صحبت نکن. 3: قبل از عاشق شدن ابتدا فکر کن که آیا طاقت دوری، جدایی و سختی رو داری یا نه. 4: برای حضور در جلسات حتی 1 دقیقه هم تأخیر نکن. 5: سکوت تنها پاسخیه که اصلاً ضرر نداره. 6: نصیحت کردن فقط زمانی اثر داره که 2 نفر باشید. در بین جمع کسی را نصیحت نکن. 7: در مورد همسر کسی اظهار نظر نکن، نه مثبت نه منفی. 8: نوشیدنی های داخل لیوان و یا فنجان را تا آخر ننوش. 9: در اختلاف خانوادگی حتی اگر حق با تو است شجاع باش و تو از همسرت عذرخواهی کن. 10: برای کودکان اسباب بازی های جنگی هدیه نبر. 11: نه آنقدر کم بخور که ضعیف شوی و نه آنقدر زیاد بخور که مریض شوی. 12: بدترین شکل دلتنگی آن است که در میان جمع باشی و تنها باشی. 13: شخص محترمی باش و بدون اطلاع به خانه و محل کار کسی نرو. 14: هوشیار باش، استفاده از مشروبات و نوشیدنی الکلی تو را گرفتار خواهد کرد. 15: وجدانت را گول نزن، چون درستی و نادرستی کارت را به تو اعلام می کند. 16: موقع عطسه کردن حتما از دیگران فاصله بگیر و از دستمال استفاده کن، ولی با تمام وجود عطسه کن. 17: عاشق همسرت باش تا بهشت را ببینی. 18: کثیف نکن اگر حوصله تمیز کردن نداری. 19: بخشیدن خطای دیگران بسیار قشنگ است، تجربه کردنش را به تو پیشنهاد میکنم. 20: همه جا از همسرت تعریف و تمجید کن، حتی در جهنم. 21: با کارمندانت مهربان ولی قاطع باش. 22: غرور کسی را نشکن، چون مثل شیشه شکسته برای تو خطر آفرین است. 23: عمل خلاف را نه تجربه کن نه تکرار. 24: در جایی که اشتباهی است و سر زد با شجاعت اقرار کن که اشتباه کرده ای. 25: هنر نواختن را یاد بگیر. نواختن موسیقی در هیچ کشوری گدایی نیست. 26: هنگام صحبت کردن با دیگران به چشم آنها نگاه کن تا پیام و کلام تو را درک کنند. 27: با دندان میخ نکش. 28: کسی را که به تو امیدوار است ناامید نکن. 29: برای کسی که دوستش داری در روز تولدش پیام تبریک ارسال کن. 30: اولین خیر باش. 31: با داشتن همسری خوب و خوش اخلاق همه کس و همه چیز را یک جا داری. 32: در دفتر و منزل گلهای زیبا داشته باش. 33: حسابداری و روش‌های آن را یاد بگیر.
34. تزریق سرم و آمپول را یاد بگیر. 35. وارد سیاست نشو. 36. به سفر و همسفر فکر کن. 37. تا ندانی نمیتوانی، پس بدان تا بتوانی. این کارو نکن، این کارو بکن. نوشته احمد فارسی. شما لطفاً بنویسین با کدوم یک از این موارد در واقع موافق نیستید. اگر میخواید موردی رو به این موارد اضافه کنید یا از این موارد کم کنید، لطفاً برامون تو کامنت ها بنویسید. برای من و برای دیگر دوستانی که دارن این ویدیو رو میبینن. سپاسگزارم.